شیخ الاسلام الله رحمت کند دعای جهاد پیش از درس میخواندند. اللهم انت نصیری بک اقاتل بک اصول بک اجول و بک اقاتل ولا حول ولا قوة الا بالله. این پیش از جهاد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگفتند پروردگار من به نام تو جنگ میکنم، از تو یاری میپرسم، با نام تو جنگ میکنم، ولا حول ولا قوة الا بالله. برای اجرای عمل و برای دور شدن از گناه من قوت ندارم مگر با یاری تو. این عباره، این دعا را پیامبر صلی الله علیه و سلم در جهاد میگفتند پیش از جهاد. و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمى. وقتی که تو تیر پراندی، تو تیر نپراندی ولکن الله تیر پراند. یعنی که باید بنده از حول و قوت خود تکیه نکند، به قوت خود، به ایمان خود، به بزرگی خود تکیه نکند، خودش هیچ چیزی حساب نکند، به الله تکیه کند. ببینید شیخ الاسلام پیش از آن که به درس شینند همین دعای میگفتند. یعنی علم جهاد است. مردم در فسق و فساد هستند، در جمع دنیا هستند، انسان های هستند که وقت و مالشون برای علم و برای خدمت این دین جدا کردند و الله تعالی هم هر که موفق نمیکنه برای این.